بقیه قصه پیر چنگی و بیان مخلص آن مطربی کزوی جهان شد پرترب رسه زاوازش خیالات عجب از نوایش مرغ دل پران شدی و صدایش هوش جان حیران شدی چون برآمد روزگار و پیر شد باز جانش از عجز پشه گیر شد پشت او خم گشت همچون پشت خم ابروان بر چشم همچون پالدم پشت او خم گشت همچون پشت خم ابروان بر چشم همچون پالدم گشت آواز لطیف جانفزاش زشت و نزد کس نیرزیدی بلاش آن نوای رشک زهره آمده همچو آواز خر پیری شده خود کدامین خشک او ناخوش نشد یا کدامین سقف کان مفرش نشد غیر آواز عزیزان در صدور که بود از عکس دمشان نفخ صور اندرونی کندرونها مست از اوست نیستی کین هست هامان هست از اوست کهربای فکر و هر آواز او لذت الهام و وحی و راز رو او چون که مطرب پیرتر گشت و ضعیف شد زبی کسبی رهین یک رقیف گفت عمر و مهلتم دادی بسی لطف ها کردی خدایا با خسی معصیت ورزیدم 70 سال باز نگرفتی ز من روزی نوال نیز کسب امروز مهمان تو هم چنگ بهر تو زنم آن تو هم چنگ را برداشت و شد الله جو سوی گورستان یثرب آهگو گفت خواهم از حق ابریشم بها کو به نیکویی پذیرت قلب ها چون که زد بسیار و گریان سر نهاد چنگ بالین کرد و بر گوری فتاد خواب بردش مرغ جانش از حبس رست چنگ و چنگی را رها کرد و بجست گشت آزاد از تن و رنج جهان در جهان ساده و صحرای جان جان او آنجا سرایان ماجرا کندر اینجا گر بمانندی مرا خوش بودی جانم در این باغ و بهار مست این صحرا و غیبی لابلزار بی پر و بی پا سفر می کردمی بی لب و دندان شکر می خوردمی ذکر و فکری فارغ از رنج دماغ کردمی با ساکنان چرخ لاغ چشم بسته عالمی می دیدمی ورد و ریحان بی کفی می چیدمی مرغ آبی غرق دریای عسل این ایوبی شراب و مختصل که بدو ایوب از پا تا به فرق پاک شد از رنج ها چون نور شرق مثنوی در حجم گر بودی چو چرخ در نگنجیدی درور زین نیم برخ کان زمین و آسمان بس فراخت کرد از تنگی دلم را شاخ شاخ وین جهانی کندرین خوابم نمود از گشایش پر و بالم را گشود این جهان و راهش ار پیدا بودی کم کسی یک لحظه ای آنجا بودی امن می آمد که نی طامع مشو چون زپابیت خار بیرون شد برو مول مولی می زد آنجا جان او در فضای رحمت و احسان او